سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد شیر خشک و نقشش در شکلات شیری با تو صحبت کنم و بگم که چه شیر خشکی، چون انواع مختلفی شیر خشک توی بازار هست، چه نوعیش بهتره که در شکلات سازی استفاده بشه. با من همراه باشید. شیر خشک داخل شکلات شیری که استفاده میشه، علاوه بر این که روی عطر و طعم نهایی شکلات تاثیر میذاره، روی بافت و ساختار شکلات، روی هزینه نهایی محصولمون، مواد مغذی داخل اون شکلات و در نهایت روی شلف لایف شکلات تاثیر میذاره. در واقع لاکتوز یا همون قند شیر که توی ویدیوی قندها کامل راجبش براتون توضیح دادم، لاکتوز و پروتئین های موجود در شیر باعث میشن که ما یک طعم لبنیاتی و خامه‌ای از شکلات شیری بگیریم و همونطوری که قبلا هم گفتم، لاکتوز میزان شیرینیش تقریبا کم هست و یک شیرینی ملایمی رو باعث میشه که توی شکلات شیری حس کنیم. همونطوری که میدونید شیر خشک 1% چربی داره که همون چربی شیر هستش که این چربی شیر در کنار کره کاکائویی که داخل شکلات استفاده شده باعث میشه که در نهایت بافت نرمتری به ما بده و یک ماوسفیل جذابتری رو ازش بگیریم، چون حالت ذوب شدن شکلات شیری به خاطر حضور اون چربی داخل شیر خشک خیلی متفاوت از شکلات تلخ هستش. در واقع شیر خشک وقتی داخل شکلات استفاده میشه، هزینه نهایی محصول رو کاهش میده، چون شکلات های شیری معمولاً میزان شیرین کننده‌ای که داخلشون استفاده میشه بالاتر هست و چون شیر خشک هم اضافه میشه، مقداری از اون میزان مصرف کره کاکائو و کوکومس کمتر میشه و از اونجایی که قیمت شیر خشک در مقایسه با کوکونیوز و کره کاکائو کمتر هست، محصول نهاییمون قیمت مناسب تری خواهد داشت. شیر خشک داخل شکلات به خاطر اینکه میزان رطوبت محصول رو کم میکنه باعث افزایش شلف لایف میشه، ولی باید به این موضوع هم توجه کنیم که حالا به خاطر اون خاصیت شیر که حالا یه سری پروتئین ها، آنزیم ها و قندهای خاص خودش رو داره، میتونه محیط مناسبی هم برای رشد میکروارگانیسم ها بشه، البته اگر در شرایط مناسبی نگهداری نشه و همین امر باعث میشه که شلف لایف شکلات کمتر بشه. یک قضیه کلی در مورد ذوب شدن شکلات در دهان بهتون میگم که حالا چون اینجا داریم راجع به شکلات شیری صحبت میکنیم، به این قضیه هم مربوط میشه. ببینید وقتی داخل شکلات یک چربی به غیر از کره کاکائو استفاده بشه که حالا توی شکلات شیری اون چربی شیر هستش، معمولا این شکلات ها خیلی راحت تر از شکلاتی که 100% کره کاکائو دارن در داخل دهان ذوب میشن، یعنی مقاومتشون نسبت به نوسان دما و گرما کمتر هست، خیلی زودتر دفرمه میشن و همین هم باعث میشه که یه بافت خامه‌ای رو داخل دهانتون بتونید احساس کنید. حالا میگم این در مورد شکلات شیری اون چربی هست که داخل شیر خشک وجود داره. توی شکلات‌های تلخ هم میتونه این اتفاق بیفته به شرط اینکه یک چربی علاوه بر کره کاکائو داخل اون شکلات استفاده شده باشه. میتونه اون چربی های آجیل هایی باشه که داخل شکلات استفاده میشه یا چربی های گیاهی دیگه که اون هم مفصل توی یه ویدیو جداگانه براتون ضبط کردم، لینکش رو داخل دسکریپشن میذارم، حتما تماشاش کنید. حالا بریم سراغ شیر خشک هایی که داخل بازار وجود دارن و شما ممکن باهاش مواجه بشین و ندونین که از کدوم شیر خشک بهتره که داخل شکلات سازی استفاده کنید. میلک پاودر،
فول کریم میلک پاودر که این دوتا خیلی شبیه به همن، اسکیمد میلک پاودر و میلک کرامپ هست که البته میلک کرامپ معمولا در بخش صنعتی تولید و استفاده میشه و قیمت بالایی داره و ما خیلی در بازار در دسترسمون نیست. اما اینها گزینه هایی هستن که حالا جلوتر بهتون میگم که کدومش بهترین گزینه برای استفاده در شکلات سازی هست. میلک پاودر و فول کریم میلک پاودر در واقع از تبخیر شیر کامل به دست میاد و معمولاً چربی این شیر خشک‌ها بین 26 تا 40% هست. حالا اگر روی یک محصولی صرفاً نوشته باشه میلک پاودر و میزان چربیش رو نوشته باشه، شما میتونید متوجه بشین که به هیچ عنوان از چربی شیر کم نشده و همون شیر کامل تبخیر شده و به صورت شیر خشک در اومده. اما اگر دیدین که مثلا میزان چربی اون میلک پاودر کم هست، حدود مثلا 12%، 15%، بدونید که اون فول کریم میلک پاودر نیست، چون فول کریم میلک پاودر بین 26 تا 40% چربی داره که هر دوتاش هم میشه در شکلات سازی استفاده کرد و اون فول کریم میلک پاودر در واقع یک طعم قوی تر و خامه‌ای تر رو میتونه به محصولمون بده. اسکیم میلک پاودر در واقع شیر خشک بدون چربی است، یعنی میان شیر کامل رو، چربی رو ازش جدا میکنن و بعد اون رو به صورت شیر خشک در میارن. معمولا چربی اسکیم میلک پاودر 1.5% یا حتی کمتر از 1.5% هست. در محصولاتی به کار برده میشه که معمولا بدون چربی یا با چربی کم هست یا لازمه که اصلا چربی اون محصول خیلی کنترل شده باشه. کاربردش به این صورت هست. میلک کرامپ در واقع یک ماده تخصصی هست که توی شکلات سازی استفاده میشه. مخلوطی از شیر یا شیر خشک با شکر و کوکومس هست که این مخلوط طی فرآیندهای گرما داده میشه و تا اون حالت تبخیر اتفاق بیفته، رطوبت از دست بره و کاملا یک ماده خشک و شکننده‌ای به دست میاد که بعد اون رو گرایند میکنن و داخل شکلات استفاده میکنن. حالا اتفاقی که توی فرایند تولید میلک کرامپ میفته واکنش میلارد هست. واکنش میلارد هم قبلا من یک ویدیو براش ضبط کردم، حتما اون رو تماشا کنید. ببینید وقتی واکنش میلارد اتفاق میفته، شما یک طعم کاراملیزه و خیلی خاص رو میتونید از محصول بگیرید. برای همین طعم میلک کرامپ خیلی متفاوته و یک طعم خاصی به شکلات شیری میده که یک سری از برندها ازش استفاده میکنن که حالا جلوتر من براتون میگم. در ضمن این هم توجه داشته باشین که میلک کرامپ چون پروسه تولیدش یک کمی زمان بره و مراحل مختلفی داره، قیمت بالاتری داره و معمولا شکلات هایی که از میلک کرامپ استفاده میکنن کیفیت بالایی دارن. در شکلات سازی میشه از تمام انواعی که از شیر خشک براتون گفتم استفاده کرد که البته میزانهاش رو بسته به فرمولاسیون قطعا فرق میکنه و این بسته به اون هدف شکلات ساز داره که چه طعمی و چه عطری و چه ساختاری میخواد از محصول نهاییش بگیره. اما فول کریم میلک پاودر و میلک کرامپ معمول ترین شیر خشکی هست که میشه در شکلات شیری ازش استفاده کرد، یعنی باهاش شکلات شیری رو ساخت که اون فول کریم میلک پاودر در واقع یک طعم قوی خامه‌ای به شکلات میده و میلک کرامپ یک طعم کاراملی و شیری رو شما میتونید به محصولتون بدین. شکلات های شیری لینت و کدبری معمولاً از فول کریم میلک پاودر استفاده میکنن، اما
شکلات‌های شیری گلکسی و میلکا معمولاً از میلک کرام استفاده میکنن. اینها رو من گفتم تا اگر دوست داشته باشی این تفاوت طعمی رو متوجه بشی، چون شکلات هایی هست که داخل بازار به راحتی در دسترسه، میتونید تهیه کنید و تفاوت طعم‌هاش رو توی محصول نهایی متوجه بشید. یه چند تا نکته کلی هم در مورد استفاده از شیر خشک داخل شکلات شیری براتون میگم، شاید به دردتون بخوره. ببینید کازئین موجود در شیر، یعنی هم پروتئین شیر، تأثیری که تو شکلات میذاره کاهش ویسکوزیته شکلاته که در مقایسه با پروتئین وی، یعنی کاملا عکس پروتئین وی در شکلات عمل میکنه، چون پروتئین وی در شکلات ویسکوزیته شکلات رو افزایش میده. و نکته بعدی اینکه چربی شیر در شکلات شیری ماکسیموم باید 30% باشه، یعنی بیشتر از 30% از چربی کل شکلات رو نباید به خودش اختصاص بده، چون اون وقت توی ساختار و تکسچر شکلات کاملا اثر میذاره. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر ما رو دنبال نمی کنید خوشحال میشم که کانالمون رو سابسکرایب کنید.